خب بریم برای تست درایو یکی از جنجالی ترین محصولات بهمن موتور، دیگنیتی پرستیژ، که هم منتقد زیاد داره هم خواهان زیاد داره. اول از همه اینکه این ماشین 2 لیتری توربو شارژ به اضافه جی دی آی که بهش اضافه شده و واقعا یه ماشین فوق العاده است. ماشین سواری نرمی داره، سنسورهای خوبی هن و ماشینیه که کم نمیاره. یعنی اینجوری بخوام بهتون بگم ماشینیه که کم نمیاره، 2 لیتره و همون بحث 2 لیتر بودنش واقعا به ماشین قدرت خوبی میده. شاید یکی از ایراداتی که میشه به این ماشین گرفت توربو جی دی آی بودنشه و خب ایراد نمیشه گفت غیر کارشناسی هم هست. به ازای مثلا بنزینایی که تو ایران هست و بحث اکتان هایی که هست و نمیشه اعتماد کرد، ولی با این اوصاف ماشین فوق العاده ایه و من خودم معتقدم که جی دی آی وقتی به این ماشین اضافه شده یعنی دیگه ضعف توربو رو دیگه ما نخواهیم داشت تو این ماشین و دردسرهای قبلی توربو در این ماشین میشه گفت رفع شده و واقعا هم اینطور هست. گیربکس این ماشین یه گیربکس فوق العاده است که خیلی راحت و با ضریب دنده فوق العاده‌ای داره دنده ها رو عوض میکنه و ماشین خیلی خوبیه. ماشین سیستم تعلیق جلوش سیستم تعلیق مکفرسونه، سیستم تعلیق عقبش مولتی لینکه که سواری به نسبت نرمی میده، ولی بازم خب مثلا من دارم دست انداز رو رد میکنم ولی خشکی خودشو داره. ولی خب میگم ماشین چون شکل و شمایلش شکل و شمایل اسپورته به ما یک سواری نیمه نرمو میده، به اصطلاح میگن نیمه نرمو. ماشین از لحاظ آپشنی آپشنای خوبی رو داره و آپشنای کاربردی رو داره. خیلی از آپشن‌ها رو شاید نداشته باشه، چه میدونم خط خوان رو شاید نداشته باشه، رادار جانبی رو شاید نداشته باشه، اما مثلا میتونم بگم که کروز کنترل رو داره. کروز کنترلش حالت تطبیقی داره، شما با یه ترمز دوباره میتونین برگردین رو همون حالت کروزی که بودین و میگم آپشن‌های کاربردی ماشین کم نداره. سانروف رو داره و سیستم ترمزش به صورت ABS و آپشن‌های خوبی هستن، آپشن‌های کاربردی هستن و همین. پنلش هم به صورت لمسیه. یه صفحه دیجیتال ما اینجا داریم که به ما کمک میکنه که هم بلوتوث، نقشه، تنظیمات تهویه هوا، تنظیمات نور کفایی، تنظیمات نور داخل ماشین رو اینجا به صورت کامل تنظیم بکنیم و خب همین هم یه سیستم خیلی خوبه که به راننده کمک میکنه. ولی ای کاش که به ما این سیستم رو در کلاستر به ما میداد و خیلی این سیستم به ما کمک میکرد تا راننده بخواد مثلا در طول رانندگی بخواد بیاد اینجا مثلا تهویه هواش رو تنظیم بکنه یه ذره شاید حواسش پرت بشه. ولی خب ایرانی پسنده دقیقا مثل سانروفی که داره. سانروف به صورت پانا هستش و 2 تیکه و این خیلی خوبه. من الان میخوام یه تست سطح روغن گیربکس هم براتون بگیرم. اینجا شما وای میستین کامل، ماشین رو اول میذارین روی N، میبرین روی P، ماشین رو میارین روی N، یه گاز میدین، دور موتورتون میره رو 2200، میارین روی D قرار میدین، گاز میدین و سطح روغن گیربکسش هم سطح قابل قبولی رو داره و ماشینش ماشین خوبیه. کیفیت متریالی که این ماشین داره واقعا قابل قبوله و این ماشین تقریبا 40,000 تا رفته و میگم کیفیت قابل قبولی داره. هیچ صدایی از داشبورداش نمیاد، برخلاف بقیه ماشینای چینی که تو بازار ما مشاهده میکنیم کیفیت قابل قبولی داره. صدایی از در و داشبورد من نمیشنوم تو این رانندگی که کردم و دست اندازایی که رد کردم. میگم صدای داشبورد و صدای قرچ خروج داشبورد نمیاد، با اینکه ماشین میگم 40,000 تا راه رفته
ماشینش بی سر و صداه و میشه گفت که کیفیت مونتاژی که این ماشین داره کیفیت فوق العاده. حس رانندگی که شما با این ماشین میگیری یه ماشین اسپورت رو داری و شتابش واقعا فوق العاده. الان من دارم این سربالایی میرم، کششش تو سربالایی واقعا خوبه، یعنی کشش فوق العاده ای داره و اون موتور 2000 کاملا داره اینجا خودش رو نشون میده. اگر این ماشین یه موتور 2400 سی سی روش بود دیگه اصلا هیچ ماشینی تو ایران قابل قیاس باهاش نبود. علاوه بر اینکه مثلا یه توربو جی هم داره، ولی خب ای کاش که یه موتور 2400 سی سی روی ماشین بود. ولی با اینکه الان این ماشین 2000 میگم سربالایی رو خیلی نرم، من دارم یه سربالایی تند رو رد میکنم اینجا، یه سربالایی تند و واقعا کششش خوبه و خوب داره میره، خیلی ماشین نرم بدون هیچ دردسری ماشین داره میره و ماشینش فوق العاده است. یکی دیگه از آپشنایی که این ماشین داره اینه که میشه تم کلاسترش رو میشه تغییر داد و والا واسه خیلی ها میتونه جذاب باشه. یا شما میتونید وارد پنلش بشین و میتونین که تغییرش بدین. الان من تمشو مثلا میذارم روی حالت پشن یا وحشی. ماشین الان گذاشتیم روی تم وحشی، ماشین الان بذاریم رو حالت منوال. یه تم خیلی قشنگ با یه تم خوشگل و یه حالت گیربکسی وحشی بهمون میده. یه حالت دیجیتال تور هم داره که قول معروف شما میتونید که استفادهش بکنید. فرمون این ماشین به صورت دیکات و حالت گوشواره دار داره که همین گوشوارهاش باعث میشه که شما حس و حال رانندگی خوبی رو از این ماشین بگیری و ماشینش فوق العاده است. این شتابی که این ماشین میگیره شتاب فوق العاده ای، یعنی اشاره کنیم به پدال گازش ماشین حرکت میکنه و میره و این خودش یه مزیت نسبت به بقیه ماشین چینی که ما تو بازار دیدیم و تأخیر پدال گاز شما تو این ماشین نمیبینید. ترمزای این ماشین 4 چرخ دیسکیه و ABS هم هستش، سیستم کنترل سرازیری و سربالایی همین ماشین داره. من دارم این سرپایینی رو میگیرم و ترمزاش ترمزای خوبیه. یه تخته اگه من بخوام ترمز کنم ترمزاش خیلی خوبه و ABS به صورت عالی داره عمل میکنه. این قضیه خودش خیلی قضیه از لحاظ ایمنی خب ترمز قابل شوخی نیست تو ماشینای کلا ماشینایی که هستن. من یه ترمز تند دیگه بزنم شما کاملا متوجه میشین که ماشین هیچ ارور ABS نداره و ABS داره به صورت عالی عمل میکنه و این خیلی خوبه. این واسه سرنشین خب یه حس ایمنی خوبی رو به ما میده. جایینکی داریم تو این ماشین مثل بقیه ماشینا، سانروف، پرده عقب به صورت اتومات باز میشن و ماشینش ماشین فوق العاده ای. من بازم میگم این ماشین خواهان زیاد داره میدونین، ولی منتقد هم زیاد داره. منتقدای این ماشین بیشتر روی موتور و سیستم تعلیقش که قابل به قول معروف پذیرش و خیلی راحت میشه این قضیه رو پذیرفت، چون موتورش موتور 2000 موتور قویه خب، ولی میتونست از این قوی تر هم باشه دیگه. خیلی قابل سخیریه که ما بخوایم این قضیه رو جزء ضعف این ماشین در نظر بگیریم. مصرف سوخت این ماشین مصرف سوخت قابل قبولیه. اگه بهش گاز بدی اولوش 110-11 هم میره، اما در حالت کلی بین 108.5-9، یعنی شما در جاده اگه بخوای با این ماشین استفاده بکنی رو هولوش 108.5-9 هستش. و الان یه تست گیربکس هم از این ماشین من بگیرم. ماشین بدون تقه داره حرکت میکنه، هیچ تقه ای رو ما احساس نکردیم. و میگم گیربکساش گیربکسای خیلی خوبی هستن که در مقایسه با بقیه ماشینایی که تو بازار هستن گیربکس خوبی داره.
یعنی از لحاظ گیربکسی و از لحاظ موتوری این ماشین واقعا خیلی خوبی هستش. اما خب سیستم تعلیق عقبش که ما الان چند ساعتی میشه داریم با این ماشین رانندگی میکنیم، سیستم تعلیق عقبش یه ذره به خشکی میزنه. اونم به خاطر شکل آیرودینامیکی که این ماشین به حالت اسپورت گرفته. یعنی فیزیک این ماشین رو شما از دور نگاه بکنی یه فیزیک اسپورت داره. رقیب سرسخت این ماشین MVM کری یا همون فونیکس FX هستش و خب FX پرمیوم هم ماشین خیلی خوبیه. موتورش 1.6 در مقایسه با موتور این 400 سی سی کمتر داره و از لحاظ سطح آپشنی بخوایم دوتا ماشین رو با هم دیگه مقایسه بکنیم، اون ماشین سطح آپشنش خیلی بیشتر از اینه. ولی خب از لحاظ قوای فنی بخوایم در نظر بگیریم، قوای فنی دیگنیتی پرستیژ همه جوره FX رو میزنه. ولی باز هم شاید کسایی که دارن این ویدیو رو میبینن، منتقدان، به حرف من ایراد بگیرن که مثلا اون ماشین شاید شتابش بیشتر باشه یا هر چیزی. ولی خب موتور این موتور 2000 توربو GDI رو کاغذ از لحاظ فنی دیگنیتی قطعاً ماشین خیلی خوبیه. ولی باز هم توی سواری و استفاده بخوایم در نظر بگیریم، یه چیز طبیعیه که دوتا ماشین قابل مقایسه نباشن. کیفیت مونتاژی که این ماشین داره، کیفیت فنی که این ماشین داره و سواری و نرمی که این ماشین داره شاید بیشتر از FX باشه. و خب میگم رقیب سرسخت این ماشینه. اون ماشین هم چیزی از این کمتر نداره، چه بسا که از لحاظ آپشنی از این خیلی هم بیشتر داره. تشکر میکنیم از اتو خطیب که این ماشین رو در اختیار ما گذاشتن تا بتونیم که یه تست درایو خوب از این ماشین بگیریم. کسایی که میخوان این ماشین رو بخرن یا استفاده بکنن، سطح آگاهیشون ارتقا پیدا بکنه.